دوستان سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوام بهتون استراتژی رستر فینیشینگ رو توضیح بدم. ببینید این استراتژی یک استراتژی فینیش هستش و ماهیت استراتژی های فینیش به این صورت هست که مدلتون رو شناسایی میکنن، پستی بلندی های مدل رو، فرم های مدل رو کامل شناسایی میکنن و طبق اونها حرکت میکنن. حالا هر کدوم از این استراتژی های فینیش یک ناحیه خاصی رو بهتر شناسایی میکنن یا یک نواحی خاصی رو اصلا شناسایی نمیکنن. یه خاصیت های قابلیت های هر کدوم دارن که ما بسته به نیازمون با توجه به مدلمون، قطعمون و واقع استراتژیمون رو انتخاب میکنیم برای فینیش کردن. به طور مثال استراتژی کانستنت زد که توضیحش رو بهتون دادم توی ویدیوهای قبلی هستش. این استراتژی گفتم بهتون توی ویدیو برای زاویه تند بسیار مناسبه، برای دیواره های عمود مناسب هستش. دیواره عمود رو به خوبی شناسایی میکنه و ماشینکاری انجام میده. زوایای تند رو به خوبی شناسایی میکنه. زوایای ملایم و کم رو شناسایی نمیکنه و ماشینکاری به خوبی شکل نمیگیره و ما برای زوایای کم از کانستنت زد استفاده نمیکنیم. یا عرض به خدمتتون این استراتژی رستر فینیشینگ که میخوام الان توضیحش رو بهتون بدم، این استراتژی هم زاویه تند هم زاویه ملایم رو شناسایی میکنه و برنامه گرفته میشه و به صورت خطی حرکت میکنه و فینیش میکنه، ماشینکاری رو انجام میده. پس هم زاویه تند هم زاویه کم رو این استراتژی رستر فینیشینگ شناسایی میکنه و ماشینکاری به خوبی انجام میشه. و دیواره عمود رو هم ماشینکاری میکنه، ولی کانستنت زد انتخاب بهتریه برای ماشینکاری دیواره های عمود. پس ما تا جایی که میتونیم سعی میکنیم برای دیواره های عمود، باز بستگی داره به مدلمون و اینا، ولی سعی میکنیم برای دیواره عمود از همون کانستنت زد استفاده کنیم و از رستر استفاده نکنیم. ولی برای زوایای تند، زوایای کم، رستر فینیشینگ عالی هستش. بریم گزینه های اون استراتژی رو با هم ببینیم، نکاتش رو بهتون بگم. خب ما اول یه ورک پلن نیاز داریم، میخوایم ورک پلن رو بندازیم وسط این قطعه. خب یه بلوک خام اول میگیریم، روی این گزینه بلوک میذارم، کلکیولیت رو میزنم، فیت قطعه من، مدل من یه بلوک به من میده، اکسپت رو میزنم. ورک پلن میخوام بگیرم وسط قطعه، میام اینجا روی ورک پلن کلیک راست میکنم، این گزینه و اینجا ورک پلن پوزیشن یوزینگ بلاک. خب توضیحاتش رو قبلا دادم، دوباره خدمتتون میگم. یه سری دایره هایی رو اینجا گوشه ها و وسط بلوکتون، بلوکی که انتخاب در واقع تعریف کردین، ایجاد میکنه. شما روی هر کدوم این دایره ها و توپ ها کلیک بکنید، همونجا ورک پلنتون رو قرار میدید. ما میخوایم بندازیم وسط، یعنی اینجا ایکس ما وسط باشه، وای ما وسط باشه، زد ما هم روی قطعه باشه. پس ما این وسطی رو نیاز داریم، روی این کلیک میکنم، این رو برای من انتخاب کرد و محوراش رو حتما چک بکنید که درست باشه. من اینجا میخوام ایکس به سمت راست باشه، درسته، محور وای به این سمت باشه، درسته، و محور زد به سمت بالا باشه، خب درست. خب این الان انتخاب شده ولی هنوز اکتیو نیستش. سفید وقتی هستش رنگی ورک یعنی فعال نیست. میام اینجا ورک پلنم کلیک راست میکنم روش، اکتیویت رو میزنم که فعال بشه. قرمز که شد یعنی فعاله. مجدد روی بلوک وقتی فعال که میکنید، مختصات بلوکتون به هم میخوره. مجدد میاد اینو بلوک رو میزنید و کلکیولیت رو میزنید، دوباره بلوکتون موقعیتش میاد سر جای درست خودش، یعنی فیت قطعه قرار میگیره. اکسپت میکنید. خب ورک پلن رو میتونید خاموش بکنید که دید خوبی به خود قطعه داشته باشید. میریم اینجا استراتژی ها اینجاست، میریم توی فینیشینگ، استراتژی های فینیشینگ. ما رستر فینیشینگ رو میخوایم توضیح بدیم، میان این قسمت اینجا رستر فینیشینگ انتخاب میکنم اینو. همونجوری که نگاه میکنید این قطعه هم زاویه زیادی داره، هم زاویه تند داره، هم زاویه ملایم داره. پس استراتژی رستر مناسب هستش برای فینیش کردن این قطعه. فرض کنید که
خشنکاری انجام شده، بار اضافه برداشته شده هر روش کامل و فرضاً 5/10 دیواره و کف مدل جا داره که ما فینیشش بکنیم. خب حالا ببینید حرکت این استراتژی به چه شکله. رست فینیشینگ حرکتاش خطی حرکت میکنه و اصخایی میکنم خطی حرکت میکنه و مقدار استپ اووری که شما تعریف میکنید براش جابجا میشه و این حرکت ها رو انقدر ادامه میده تا فینیشینگ رو کامل تموم بکنه به اندازه بلوک خامی که شما تعریف کردین. البته میام این بالا شروع میکنم. ورک پلن هم که خب انتخاب کردم. ورک پلن یک خودش اینجا انتخاب شده هست. میام توی بلوک هم که فیت قطعه هستش تعریف شده و نیاز نیست تغییرش بدم. من این رو میخوام فینیش بکنم. میام توی تول ابزار میخوام براش انتخاب بکنم. برای فینیش کردن چون زاویه داریم ما اینجا، زاویه تون و زاویه کم داریم، باید از ابزار بال استفاده کنیم، بال نوز استفاده کنیم که کیفیت سطح خوبی به ما بده. وقتی زاویه دار هست سطح شما، از انمیل نمیتونید استفاده بکنید چون انمیل یک ابزار سرتخت هستش و هیچ اری گوشه هاش نداره و کیفیت سطح خوبی اصلا به شما نمیده. این در واقع نواحی که شیب دار هست رو حتما باید در فینیش از بال استفاده کنید. توی مواردی از تیپ ردیوس هم میتونید استفاده بکنید که ال 1 یا 2 داره، ولی بال گزینه بهتری است. من اینجا یه ابزار بال انتخاب میکنم، بال نوز، بال 10 انتخاب میکنم، قطر 10، 4 پر، اسمش رو هم میذارم بال 10. ببینید طول ابزار تعریف کردنش مهم نیست خیلی به اون صورت. میتونید اصلا این 10 باشه طول ابزارتون یا 20 باشه، ولی شما ابزاری که میبندین با توجه به عمق کاری که نیاز دارین باید حتما چک بکنید که ابزارتون رو به اندازه کافی بلند بسته باشین. شما برنامه رو که گرفتین بعدا رو توضیحش رو میدم، توی گزینه پروپرتیز داره اینجا، روش انتخاب میکنید و مینیمم زدی که ابزارشون حرکت کرده رو بهتون میده که چنده. به فرض مثال داده 25، پس شما 25 تا ابزارتون میخواد بره پایین، شما از ابزارتون رو باید بیشتر از 25 ببندین داخل کلت، داخل فشنگی. توی فشنگ الان شما 25 تا ابزارتون میخواد حرکت کنه بره پایین، شما باید 27 تا 28 تا یا 30 تا ببندین. طول ابزارتون که میبندین توی فشنگی باید 30 باشه که 4 میل 5 میل اون مهره کلت فاصله داشته باشه از اون سطحی که از پایین ترین سطحی که قراره ماشین کاری بشه از مدل فاصله داشته باشه. شما به طور مثال 25 تا ابزارتون میخواد حرکت کنه بره پایین، شما اگه 20 تا ببندین توی 5 میل آخر مهره کلتتون برخورد میکنه به قطعه، برخورد میکنه به مدل و یه تصادف ایجاد میشه. هم ممکنه دستگاه آسیب ببینه، ممکنه که 100% دستگاه آسیب میبینه، فشنگی خراب میشه، ابزار میشکنه، مهره کلت خراب میشه. پس حتما چک بکنید هر مقدار که ابزارتون قرار است حرکت بکنه بیشتر از اون مقدار ابزارتون رو داخل فشنگی ببندید. این برنامه کلکیولیت که کردم میرم اون پروپرتیز رو بهتون نشون میدم که ببینید مینیمم زد رو کجا بهتون میده که شما بیشتر از اون ابزارتون رو بلندتر از اون ببندید که برخوردی نداشته باشه مهره کلت با مدلتون. خب ابزار رو انتخاب کردم، میام اینجا توی لیمیت، اینجا من نیاز ندارم به محدوده و مرزبندی، پس از این قسمت گذر میکنم، کاری خوش ندارم. خب گزینه های خود رست فینیشینگ، یه فیکس دایرکشن دارم من اینجا، انگل زاویه رو من اینجا مشخص میکنم. گفتم حرکتاش خطیه، رست فینیشینگ حرکت های خطی داره و از روی پستی بلندی ها کامل رد میشه و فینیش انجام میده. وقتی روی 0 باشه این زاویه، حرکت ابزار در راستای محور X هستش، حرکت ابزار در راستای محور X قرار داره اگر روی 0 باشه و هر زاویه که شما وارد بکنید، زاویه مثبت که وارد بکنید به سمت محور Y زاویه میگیره و به طور مثال اینجا شما 90 رو اگر وارد بکنید زاویه 90 درجه میشه در راستای محور Y. من این ورک رو روشن بکنم، 0 که باشه
محور x ما ببینید در این راستا در راستای محور x حرکت میکنه. 90 درجه که بدن به سمت y 90 درجه زاویه میگیره، در راستای خود محور y حرکت میکنه ابزار و حرکت‌های خطی در راستای محور y هست و به این شکل فینیش رو انجام میده. به طور مثال اگر 45 بذارم 45 درجه زاویه میگیره به سمت محور y و در این راستا حرکت‌های خطی انجام میده و ماشین کاری انجام میشه. خب من میذارم روی صفر بمونه. روی صفر گفتم به چه صورت است؟ در راستای محور x حرکت‌های خطی انجام میده و جابجا میشه. خب گزینه ها اینجا نقطه شروع نشون میده، در واقع میگه شروع از کدوم گوشه باشه. این گزینه ها رو میتونیم انتخاب بکنیم، خیلی تفاوت نمیکنه بسته به نیازمون. میذاریم روی همین باشه lower left یعنی پایین و به سمت چپ، از اونجا از اون گوشه شروع بکنیم. خب این گزینه خیلی استفادهمون نمیشه، perpendicular pass یعنی یه پاس عمودی هم در کنار حرکت ها داشته باشه برای کیفیت سطح بهتر قطعه که ما نیاز نداریم بهش معمولا مگه توی یه حالتهای خاص. اینجا ما بهش نیاز نداریم، همون حرکت های خطی برای ما کفایت میکنه، پس این رو باش کاری ندارم. میام پایین استایل حرکت، مدل حرکت رو من اینجا میتونم مشخص بکنم. وان وی یعنی یک طرفه، یعنی حرکت کنه، همون کلایم که توضیح شده بهتون مثلا موافق و مخالف و اینا. وان وی یعنی از یک طرف حرکت بکنه، دیگه از این طرف بر نگرده، پس میاد اینجا بلند میشه، دوباره از اینجا حرکت میکنه، بلند میشه، دوباره میاد اینجا از اینجا حرکت میکنه. میبینید زمانتون خیلی بی‌دلیل زیاد میشه. بهترین کاری هست که اینو بذاریم روی گزینه تو وی. روی تو وی که باشه رفت و برگشتی هستش، میره برمیگرده، از همینجا میره دوباره جابجا میشه، بنز استقبال برمیگرده، زمان ما خیلی کمتر میشه طبیعتا. تلرانس رو برای فینیش حدودا روی 200 یا 300 میتونیم بذاریم، مناسب هستش. تیکنس رو هم دیواره هم را کف رو میذارم روی 0 که دیگه کامل فرما رو در بیاره، باری نمونه روش. استقبال جابجایی برای کیفیت خوب، اگر از قطعه میخواین کیفیت سطح خوب میخواین، اینو باید دیگه نهایتا روی 2 دهم بذاریم، یعنی بزرگترین اندازه که میخواین میتونید شما بذارید روی 15 صدام 2 دهم باشه، کیفیت سطح خوبی به شما میده. کیفیت سطح بهتر اگر میخواین روی 1 دهم بذارید. ما این داشته میخوایم برنامه سریعتر گرفته بشه و توضیحاتش رو سریعتر بهتون بدم، میذارم روی 5 دهم که برنامه رو سریعتر بگیره، ولی شما برای فینیش اینو حتما روی 1 دهم 15 صدام یا نهایتا 2 دهم بذارید. بیشتر از 2 دهم بذارید کیفیت سطحتون یه مقدار پایین میاد. من گذاشتم روی 5 دهم که سریعتر برنامه گرفته بشه و توضیحاتش رو بهتون بدم. خب پس جابجایی 5 دهم هست، حرکت میکنه، 5 دهم جابجا میشه، دوباره برمیگرده، 5 دهم جابجا میشه، دوباره حرکت میکنه در راستای محور x. خب گزینه بعدی این گزینه، من اینجا کلکولیت میکنم، سطح ایمن من رو اینجا مشخص میکنه. 10 تا بالای قطعه حرکت سریع بخواد داشته باشه 10 میل بالای قطعه میاد و بعد حرکت میکنه که حرکت من سیف باشه. گزینه بعدی یه اینکریمنتال پلانج دارم اینجا که فول کاربرد هستش. اینجا بهش میگم که از این مقدار مونده که برسی به مدل آروم حرکت کن بیا. من اینو میذارم روی 2. یعنی چی؟ یعنی 2 میل مونده برسی به مدل، حالا تو هر سطحی که هستی آروم حرکت کن و با فیت پایین این 2 میل رو حرکت کن و نزدیک شو به قطعه. این به این معنی هستش. خب ورود ابزار رو من اینجا مشخص میکنم. خب روی نان که باشه بلوک من دقیقا فیت قطعه هست، صاف میاد اینجا میشنه حرکت میکنه و از همینجا برمیگرده. من میخوام داخل قطعه وارد نشه، توضیحاتش رو قبلا دادم که اگر شدنی هست ابزارتون رو بذارید از قطعه خارج بشه و بیرون قطعه بیرون بلوکتون بار بده و حرکت بکنه که به ابزار فشار نیاد، به قطعه و به دستگاه همچنین فشار نیاد یا ابزارتون لپر نشه. وقتی بیرون قطعتون خالیه اجازه بدین ابزار خارج بشه و بعد جابجا بشه دوباره وارد بشه. از همین داخل بخواد اون 5 دهم رو جابجا بشه به ابزار طبیعتا فشار میاد. پس من این رو میذارم روی گزینه extended move، یعنی یه حرکت خطی داشته باشه جایی که کارش تمام میشه اونجا جابجا بشه، یعنی بیرون قطعه که ابزار فشار نیاد و بعد دوباره برگرده. میذارم روی extend move، عدد 10 رو اینجا وارد میکنم، یعنی 10 میل خارج بشه از قطعه. کارش که تموم شد این لبه 10 میل خارج بشه
بعد بار بده، 5 دهم رو جابجا بشه و بعد برگرده. از این ورم همچنین وقتی رسید اینجا 10 میل خارج بشه، 5 دهم رو جابجا بشه و بعد حرکت بکنه. این گزینه رو که بزنم، همین در واقع گزینه‌ای که برای فرست چویس ورود هم انتخاب کردم برای خروج هم انتخاب میکنه، یعنی 10 تا وارد بشه و با فاصله 10 تا خارج بشه که کمترین فشار ابزار ما بیاد. میام لینک ها رو درست میکنم، اتصال ابزار رو اینجا نشون میده. خب من اینجا یه گزینه دارم برای وقتی که جابجایی کمتر از 10 میلیمتر و یک گزینه برای وقتی که جابجایی بیشتر از 10 میلیمتر. ملاک من اینجا 10 میلیمتر که اینجا تیکش هم فعال هستش. کمتر از 10 میلیمتر خواست جابجا بشه، یعنی همون 5 دهم که است اوور من هست، به چه شکل وصل بشه؟ من میذارم روی استپ داون، یعنی همونجا 5 دهم رو جابجا میشه و بعد حرکت میکنه. خب بیشتر از 10 میلیمتر اگر خواست جابجا بشه، من این گزینه رو میذارم روی اسکیم، یعنی بیشتر از 10 تا خواست جابجا بشه، چون حرکت یه مقدار ریسکی هستش، بیاد به ارتفاع اسکیم و با توی ارتفاع بالا حرکت بکنه که در واقع حرکت من ایمن باشه، سیف باشه. و مقدار این اسکیم چی هست؟ مقدار این اسکیم اینجا هستش. مقدارش رو ما اینجا مشخص کردیم که در واقع 5 میلیمتر بالاتر از قطعه، این مقدار که پلانچ هیت نوشته سطح اسکیم من هست. 5 میلیمتر بالاتر از مدل سطح اسکیم من هست، یعنی ابزار بخواد جابجایی اسکیم داشته باشه 5 میلیمتر بالاتر از قطعه میاد و بعد حرکت میکنه. این گزینه رو میتونم بزنم روی اسکیم، کاری به این گزینه به اون صورت نداریم، همین این دوتا رو معمولا میخونه ابزار ما. میام پایینتر نقطه شروع رو مشخص میکنم که میگم مرکز بلوک توی ارتفاع سیف نقطه شروعت باشه. این دوتا تیک رو فعال میکنم. این اینکریمنتال پلانج فعال که باشه، همین مقدار 2 میلیمتر که اینجا وارد کردم رو میخونه، باعث میشه که این گزینه رو بخونه. پس این دوتا رو فعال میکنم. نقطه پایان هم آخرین نقطه که کارش تموم شد، همونجا بیاد به ارتفاع ایمن و کارش رو تمام کنه. فید و اسپیدم رو اینجا مشخص میکنم. اسپیندلم رو میذارم روی 3000، فیدم رو هم میذارم روی 3000. اگر نیاز بود میشه کم و زیادش بکنید پای دستگاه. و نفوذ ابزار هم طبیعتا باید سرعتش کم باشه. با این فید نفوذ میکنه به داخل بلوک، به نسبت این خودش براتون انتخاب میکنه 300 عدد مناسبیه. و اینم حرکت اسکیم، گفتم اون 5 میلیمتر رو بهتون نشون دادم، توی اون سطح بخواد جابجا بشه با فید 3000 حرکت میکنه که خب مناسب سرعت خوبیه. خب ببینید این اسپیندل شما تاثیر میذاره روی کیفیت سطحتون. اگر شما فینیش دارین انجام میدین ببخشید، نیازه که اسپیندلتون دورش بالا باشه، 3000 باشه به طور مثال اینجا، که کیفیت سطح خوبی بهتون بده. این رو اگر شما با دور 2000 انجام بدین این فینیش رو، کیفیت سطح خیلی خوبی به شما نمیده. کیفیت سطحی که شما از دور اسپیندل 3000 میتونید بگیرین خیلی بیشتره تا از دور اسپیندل 2000. پس اسپیندلتون رو تا جایی که ممکن هست بالا ببریم برای فینیش که کیفیت سطح خوبی بهتون بده. برای خشنکاری خب برای ما مهم نیست کیفیت سطح، چون داریم جا میذاریم برای قطعه و قراره بعدا فینیش بکنیم. ولی برای فینیش چون قراره کار رو تموم بکنه، اسپیندل رو تا جایی که شدنی هست بالا قرار بدیم. برای ابزار قطع دست 3000 دور مناسبی هستش. خب کار ما تمام. کلکیولیت رو میزنیم و حرکت رو ببینید به این شکل خطی برنامه گرفته میشه. ببینید حرکت رو در راستای محور x، در راستای محور x هست، چون زاویه 0 درجه. و این حرکت های نارنجی، حرکت های ادامه دار نارنجی، همون extended move ما هستش که برای ورود و خروج ابزار انتخاب کردیم. ما extended move 10 رو گذاشتیم، به اندازه 10 میل خارج شده از قطعه. این مقدار همون 5 دهم استپ اوور ماست، 5 دهم جابجا میشه و بعد حرکت میکنه، دوباره میرسه به اینجا، کارش تمام میشه. برای خروج ابزار ما دوباره 10 میل دادیم که خارج بشه، 10 میل ادامه میده حرکتش رو، خارج میشه از قطعه، دوباره 5 دهم استپ اوور رو جابجا میشه، دوباره وارد میشه و ورود و خروج کاملا اینجا بیرون قطعه است، بیرون مدل ما که
هدف ما این بود که فشار نیاد به ابزار بیرون قطعه جابجایی انجام بشه. کنترل تی رو بزنید میتونید پیشنمایش ابزارتون رو ببینید. ببینید اینجا اون 5 جابجا میشه، خب بیرون مدل و هیچ فشاری روی ابزار ما نیستش و ادامه میده تا اینجا که کار رو تموم میکنه و به این شکل کار شما در واقع روی قطعه شما فینیش میشه. ممنونم که با ما همراه بودین، این ویدیو رو تماشا کردین. امیدوارم استفادهتون بشه. حتما شب و روزتون خوش.